خدا هر گناهی باشه به حسین میبخشه، هیچکی ناامید نباشه به حسین میبخشه. وعده دادم به وفاشه به حسین میبخشه. خدا هرچی رو سیاه به حسین میبخشه. من افتاده به چاه به حسین میبخشه. بنده های بی پناه به حسین میبخشه. بذار بگم با زبون ساده همین حسین حسین احمد سرم زیاده. خدا اجازه شد